چه قسم شما میتونید از بازار نزولی، بازاری که رو به پایین روان است، شما فایده بگیرید. مثل جنگجو میمونه که از شمشیر دولبه یا دو سره میتونه بسیار خوب استفاده بکنه، ولی اگه نفر یاد نداشته باشه میتونه خود بسیار زود زخمی بکنه. شما تا بالا فکر کردین اگر بازار بالا هم بره شما میتونین فایده بگیرین مثل اسپات، یا هم اگر بازار پایین بیاد شما پوزیشن باز بکنین و پوزیشن های خود سود بکنین یا هم فایده بکنین. قضیه چه قسم است؟ چگونه میتونین از بازار سعودی سود بگیرین؟ اینا همه تون میفهمین، به خاطر که اسپات میتونین بخرین و منتظر باشین قیمت بالا بره. ولی چه قسم شما میتونین از بازار نزولی، بازاری که رو به پایین روان است، شما فایده بگیرین؟ مثل اینجا قیمت رو به پایین روان است ولی شما میتونین از بازار فایده بگیرین بدون از اینکه ارز شما بخرین. شما میتونین ارز بفروشین و تمام از این داخل قضیه فیوچرز میاد. فیوچرز یا پرپچوال این در تمام صرافی‌های ارزهای دیجیتال تقریبا وجود داره و امروز در موردش میخوانیم چی کارا انجام میده، چه قسم شما پولای خود چندین برابر میکنین، چی گپای در پشت پرده است، چگونه شما میتونین از این فایده بگیرین و چی کارا را باید مد نظر داشته باشین. این مثل یک شمشیر دو سره میمونه، یعنی دو لبه. از هر لبش اگر در بدن شما بخوره و شما نفهمین چه قسم از شمشیر استفاده بکنین و زیانتون همیشه وقت تمام میشه و همیشه وقت پولای خود از دست میدین و این گپم یادتون باشه. پس به خاطر از اینکه از فیوچرز استفاده بکنین من برای شما فقط آموزش میدم، نحوه استفاده از فیوچرز. شما رو تشویق به فیوچرز نمیکنم چون پول شاید ببازین اگر یاد نداشته باشین. اگر یاد داشته باشین مشکل نداره، میتونین از این بسیار خوب استفاده کنین. مثل جنگجو میمونه که از شمشیر دو لبه یا دو سره میتونه بسیار خوب استفاده بکنه، ولی اگه نفر یاد نداشته باشه میتونه خود بسیار زود زخمی بکنه و زخمی شدن داخل بازارهای مالی به این معنی است که شما پول خود از دست میدین و روحیه و روان شما خراب میشه. پس بریم ببینیم که فیوچرز در اصل چی است و چه قسم شما میتونید از فایده بگیرید. اولتر از همه فیوچرزی که شما میبینید فیوچرز اصلی نیست، بک تو لایف. اگر لایف بخوایم برم چون ما داخل آلمان هستم و در آلمان اجازه نیست فیوچر داخل بایننس و اجازه نداریم که کار بکنیم. دیگه صرافی هست مانند الفا ایکس، کیسی ایکس مثلا یا صرافی دیگه که میتونن داخل آلمان کار انجام بدن. لینکاش در پایین است، میتونید داخل صرافی برین ثبت نام بکنید. ولی من امروز در مورد فیوچرز بایننس صحبت میکنم که داخل بایننس شما چه قسم میتونین فیوچرز بازی کنین. کسایی که خصوصا در افغانستان در کشورهای هستن که بایننس برای شما خدمات ایره میده که فیوچرز بزنین، مانند افغانستان که برای شما خیلی هم خوب است. صفحه فیوچرز تقریبا همین قسم یک صفحه میباشه. اینجا چه خصوصیات داره و چه قسم شما میتونید یک پوزیشن باز بکنید. در ویدیو قبلی برای شما شرح دادم که چگونه پول خود شما داخل فیوچرز میارین و چگونه پول شما چند برابر میشه و چه قسم ضررهای شما زیاد میشه و چه قسم ضررهای شما کم میشه. اگر اول هستی و پخش اول ویدیو را میخوای ببینی او ویدیو را پس حتما باید ببینی و در بالا هم برات گذاشتیم. و یک مختصر اگر براتون برای شما عزیزا بگم که فیوچرز چه قسم کار میکنه به این مناسبت که خب یک روند بازار است وجود داره که بالا و پایین رفته. شما در اسپات یا با پول اصلی خود اینجا میخرین و قیمت رو به بالا میره، اینجا شما سود میکنین و فایده میکنین. و قیمت وقت طرف پایین میاد شما هیچ کاری کردن نمیتونین. شما یگانه کار میتونین که در منطقه بیاین و بفروشین ارزهای خود و در پایین باز دوباره بخرین به امید که قیمت بالا میره و دوباره فایده بکنین و اینجا سل بکنین، اینجا همچنان بای بکنین یعنی بخرینش. پس داخل فیوچرز چگونه میتونین بدون از اینکه شما ارز بخرین در اصل چگونه میتونین ترید انجام بدین و چگونه مثلا اینجا قیمت پایین اومده بجای از اینکه ارزهای خود اینجا سل بکنی و مکمل پول استیبل نگاه بکنی و ریسک بلند ببری، میتونی که اینجا سل شورت بگیری. سل شورت به این معنی است که تو فکر میکنی ارز پایین میره و به خاطر که پایین میره صرافین بر تو قرض میده و این کارو میری انجام میدی. وقتی قیمت پایین میاد تو فایده میکنی. یعنی چی؟ صرافی رو میگه که خب ما بالای خود اطمینان دارم و میگه که قیمت بیت کوین نزولی است، مثلا قیمت بیت کوین رو به پایین روان است و ما اینجا قرار داریم. درست است؟ رنگ شبتون سرخ کنم و ما اینجا قرار داریم. شما فکر میکنین که این بیت کوین رو به پایین میره و صرافی را میگن که ما فکر میکنیم قیمت رو به پایین میره، پس برای ما 10 برابر پول ما رابطه و بیت کوین خود سل شورت بگی. بگیم که پشت پرده صرافی چی است، چی کار انجام میده من نمیفهم، ولی صرافی تا جایی که میفهم صرافی ارزهای خود اینجا بر تو میته شورت بگیری. صرافی یک ذره به خاطر لیکویدیشن پول داره و پولا رو میته که شما انجامش بدین فیوچرز امروز. مثلا شما $100 دارین ضرب 10 میکنین که میشه $1000. شما میگین ما $1000 میخوایم اینجا سل شورت بگیرم، ما $100 دارم، به ما $900 دیگه قرض بده تویی که ما باز بکنم. صرافی میگه اوکی پس ما بیت کوین بر تو میتونیم بیت کوین ما را سودا بکنی اینجا. وقتی قیمت پایین آمد پس به ما اندازه که ما بر تو بیت کوین دادیم بر تو داده بودم به ما اندازه به بیت کوین ما در این منطقه بر ما بده که ما پس دوباره هم بیت کوین بخرم و تا اینکه ما مصرف خود داشته باشم و تو اینجا فایده بگیری. حالا شاید بگی که خب این کارا چرا برای ما صرافی انجام میده؟ میگم صرافی برادر ما، صرافی پدر ما است که کار
کار انجام میده. صرافی از شما کمیشن میگیره یا کمیسیون میگیره. و چرا میگم از رفرال کد استفاده کنین؟ چون رفرال کدای ما که از صرافی بایننس ما پارتنرشیپ رسمی هستیم و برای شما 30% تخفیف میده. یعنی 30% تخفیف برای شما میده. یک نفری که بدون رفرال کد ثبت نام کرده باشه 30% تخفیف نداره و 100% کمیسیون نباید یا کمیشن نباید بده. ولی شما وقتی از لینک پایین صرافی بایننس استفاده کنین 30% تخفیف میده. بعدش حالا فرض کنیم شما در فیوچرز هر بار 200 دلار ترید میکنین، در اخیر سال مثلا حجم معاملات شما $1 میلیون میشه. شما به هیچ اصلا نمیفهمین که چطور $1 میلیون شده و در اخیر سال $1 میلیون مثلا شما ترید انجام دادین. از $1 میلیون شما تقریبا 0.1% بتن یا اگر شما 1% تقریبا میرین داخل کمیسیون. شما تقریبا $10,000 اینجا اگر 1% کمیسیون بتن شما $10,000 کمیشن دادن بر صرافی بایننس. اگر شما مثلا از کد استفاده کرده باشین 10,000 نه بلکه $7,000 دیگه شما کمیشن به صرافی میتین. پس صرافی از این کمیشن هایی که از ما و شما میگیره فایده میکنه و بر تو اینجا قرض میده و اینجا هم از پیشت پس میگیره. خب حالا مثلا تو اینجا خریدی، حالا ببینم تو صفحه برای شما پایین جور بکنم، قیمت پایین میه، شما اینجا خواستین بفروشین به امید قیمت پایین میه، ولی برعکس قیمت از اینجا شروع میکنه رو به بالا رفتن و اینجا که شما $100 که انداخته بودین به خاطر ازی و صرافی برای شما جمع $900 دیگه برای شما داد که مجموعاً $1,000 امریکایی میشه. پس صرافی حال چی میکنه؟ صرافی میگه این کارو بکنه خب بانکروت میشه، یعنی بانکروت یا که صفر میشه به خاطر که برای هر کس پول بده و پول از او بره به نقص بره. صرافی چی میگم؟ ما یک چیز به نام لیکویدیشن بر تو فعال ساختیم. لیکویدیشن چی است؟ اینکه تو یک جنس مثلا حال تلفن شما میخرین به قیمت $1,000 و صرافی میگه من بر تو $900 میتم، قیمت این تلفن پس در بازار سودا که $1,200 $100 مربوط تو میشه و کمیشن مربوط به سودی که برای تو میتم یا کمیشنی که مثل صرافایی که در داخل کشور کار میکنن امو قدر کمیشن از تو میگیرم و فایده از تو باشه. ولی اگر تو آیفون خریدی $1,000 که 900 پیش از ماست، قیمت تلفن فردا یا پس فرداش میاد $900 میاد، ما با زور تلفن بالا تو سودا میکنم، $900 خودم میگیرم و $100 که تو مانده بودی چون از $1,000 $100 ما نقص کردیم. درست است؟ نه اردی ما چون شریکی خریدیم. پس اون $100 که تو مانده بودی پیسه تو هیچ میشه چون تو در نقص رفتی و من در قصهش نیستم در نقص میره. فایده بری همراه هستم. پس من 900 خودم میگیرم، تلفنم با زور سودا میکنم و عین شکل اینجا میکنم. مثلا برای شما نقطه کال داخل چارت میریم قشنگ کارش میکنیم که چی قسم موضوع است. لیکویدیشن شما اینجا قرار داره. مثلا بیت کوین 30,000 شما شورت گرفتین ولی قیمت بیت کوین فعلا میشه برای شما مثال میتونم 50,000 برای شما لیکویدیشن پرایس میمونه. یعنی این قیمت اگه بیت کوین رسید شما لیکوید میشین، پولای خود مکمل از دست میدین. فرق نمیکنه 1 میلیون 10 میلیون 100 میلیون میلیارد باشه شما اینجا از دستش میدین. پس اینجا نقطه لیکوید و نقطه صفری شماست که پول شما مکمل از بین میره. پس وقتی از فیوچرز استفاده میکنین حتما از استاپ لاس استفاده کنین، یعنی حد ضرر بگذارین. مثلا بگین قیمت اگر اینجا رسید من از پوزیشن خود میبرایم چون دیگه قیمت شاید دیگه هم بالا بره و من صفر بسازه. پس من با 5% ضرر در معامله با 10% ضرر از معامله من خارج میشم. دیگه من با معامله نیستم، یعنی من کاری که میکردم اشتباه بود. پس این قسم کاری هست که فیوچرز انجام میده. یعنی شمشیر دولبه اگر پایین رفت تو گفتی پایین میره و همون کار تو شد فایده خوب میکنی، فایده خوب صحیح میکنی، یعنی پیسه خوب جور میکنی برای خود و اگر نرفت پولای خود از دست میدی. پس از این خاطر شما باید تحلیل تکنیکال بفهمین که چی وقت بخرید و چی وقت بفروشین داخل فیوچرز و همچنان منیجمنت ریسک خیلی قوی باید داشته باشین که اینا بتونین بفهمین و تمام فرمولا را بفهمین و توسط ازی برین و برای خود پول بسازین. و یک مثال براتون اگر بتونم چه قسم شما از شورت ها فایده میگیرین. تلفن آیفون 16 پرو مکس از فعلا قیمتش چند است؟ $1,500 بگیرین. یک سال بعد به این وقت که آیفون 17 میبره قیمت ازی چند خواهد بود؟ بدون شک $1,500 نخواهد بود. قیمت ازی شاید باشه $1,000 امریکایی چون آیفون 17 پرو مکس میبره. بعدش یک دوست شما برای شما میگه که خب مثلا سانور ما تلفن آیفون 16 پرو مکس که بستش تا بالا باز نکردیم، ما برای تو ایره میتم و یک سال بعد از پیشت میخوایم میره پس دوباره بگیرم. درست است؟ تو چی میکنی؟ میگه خب اوکی قیمت ازی که فعلا 1500 است و یک سال بعد قیمت ازی میشه 1000 پا. پس من میری چون تلفن تا بالا باز نکرده و از استفاده هم نکرد، تو تلفن میری سودا میکنی در بازار 500 یک سال منتظر میشینی و باز دوباره دوست میگه که
که میامرم تلفن نو برام بده، میری از بازار دوباره همون تلفن با $1000 میخری، چون یک سال گذشته و ارزش از این پایین آمده. پس $1000 باز دوباره یک تلفن میخری، تلفن جدید کاغذ پیش را که برات همون قسم داده بود، همون قسم پس دوباره به دوستت میتی و اینجا $500 بر تو فایده ماند. این شکل است که داخل فیوچر شما از سل شورت فایده میگیرید. یعنی یک چیزی را سودا میکنین و قیمت اون چیز پایین میره، پس دوباره با قیمتی که سودا کردین فایدهش میگیرین و با قیمت پایینتر شما میرین و جنس یا مال پس دوباره میخرین. حالا مثلا می کامپیوتر در سال 2023 قیمت از این مثلا بود $2000 آمریکایی، فعلا قیمتش شده $1000 آمریکایی. اگر یک دوستم برای من میآمد میداد میگفت که بگی حالا کامپیوتر مکبوک پرو 2023 است یا 2021 است، این بگی کاغذ پیچ است، هیچ استفادهش نکردیم و ما یک سال بعد این پیش باز دوباره یا مثلا 3 سال بعد از پیش دوباره این میخوایم. ما چی میکردم؟ مثال میخوایم بهتون بگم که چی فرقش است. البته من امانت خیانت نمیکنم. بعدش دوباره کامپیوتر من میگیرم، کامپیوتر میرم میفروشم، 3 سال بعد دوست میگم کامپیوتر من برام آقا پس دوباره بده، اون میگه من کار ندارم میفروشی میمونی، ولی من کامپیوتر من پس 3 سال بعد از تو میخوام. پس دوباره میرم قیمت از اینکه 2000 ما سودا کرده بودم امروز میرم 1000 میخرم، پس برش کامپیوترش میتونم اون خوش مام خوش و ما $1000 اینجا فایده گرفتم در ظرف 3 سال. چرا؟ به خاطر که ما کامپیوتر شورت گرفته بودم و این است مکمل فلسفه شورت که چه قسم شما فایده میگیرید. میریم داخل چارت و چه قسمی کار میکنه، در موردش بیشتر و بیشتر میخوانه میشه. من اون قسم که بهتون گفتم این لایف صرافی بایننس نیست. شما میتونین داخل تریدینگ ویو برین تحلیل بکنین. حالا مثلا فرض کنید من تایم فریم کوچک هستم، تایم فریم یک روزه هستم، من 4 ساعته میسازم میشه. حالا مثلا چارت خراب است به خاطر که این ماکینگ است یا فیوچرز اصلی نیست. بعضی اوقات صفحات اجتماعی میبینیم بسیاری از استفاده میکنن به خاطر آموزش یا کار میته ولی اصلی نیست. شما در بخش مارکت لیمیت کار است که مثلا شما میگین قیمت بیت کوین مثلا فعلا از 98725 میگن $98000 اگر شد 98000 فیکس اگر شد برای ما مثلا سایزش چقدر باشه، سایز $1000 برای ما بیت کوین بخرین به خاطر که یوزیتی زنین و شما 8597 یوزیتی دارین. شما میتونین لانگ بگین، اینجا قیمت رسید به ما لانگ بگی، اینجا برای شما اوردر سابمیتد میشه، اینجا ببین اوپن اوردر شما هست. هر زمانی که قیمت بیت کوین به 98000 رسید برای شما پوزیشن باز ببینید اینجا 98000 رسیده، بعد از شما باید کمی دیگه هم پوینت بگه که تا پول شود یعنی بسته شود که برای شما پوزیشن لانگ باز شود و این قسمت اوردرش هست. اگر اینکه شما میگین مثلا قیمت حال حاضره که قیمت که بیت کوین است یا هر ارزی است که شما اگر میخواین بخرین، من اینجا کلوز میکنم. اگر قیمت بیای پایین برای من بسته میکنم ولی فعلا قیمت میبینین پایین نمیاد، من دیگه پوزیشن باز میکنم و اینجا اوپن اوردرات اوردرایی که میخوایم هم بفروشین و هم بخرین اینجا میاد و پوزیشن اینجا جایی است که پوزیشن فعلی شما دارین. بیت کوین $98000 آمریکایی شد، تاریخ هم 29 نوامبر است مال ما دیدم. پس اوردر من اینجاست و قیمت پرایس 98000 اگر شد قیمت بخره که نمیشه برای ما. حالا در بخش پوزیشن میایم و اینجا ما میخوایم که قیمت مارکت بخرم هر چیزی که سایز مثلا اینجا یوزیتی ما میخوایم با $1000 بیایم وارد شوم و اینجا 10% صرافی چند درصد برای ما پول بده، 10% بده، 20% بده، 50% بده، 120% بده و هر قدر شما بالا میبرین به اون قدر اندازه ریسک و ریوارد شما تغییر میکنه. پس من برای شما هیچ وقت پیشنهاد نمیکنم که از 10 بالا برین، ماکسیمم 10 باید باشه. اوکی و اینجا من پوزیشن لانگ میگیرم. پوزیشن لانگ که بگیرم اینجا برای ما پوزیشن آمد 990 980 فعلا پوزیشن ما است که ما لانگ گرفتیم و اینجا BTC USDT امو اسید است که ما بالایش ترید باز کردیم و این پرپچوال است و ضریب 10 است یعنی لیورج ما 10 است. اینجا سایزش است که من چقدر پولم داخل از است 989.96 USDT است. انتری پرایس چی معنی یعنی دمو قیمتی که شما وارد شدین و شما چون مارکت خریدین و قیمت مارکت به شما سودا کرد و قیمت مارکت همون وقت بود 99.098. قیمت مارکت اینجاست یعنی هر قیمتی که اینجا باشه شما اینجا اگر لیمیت انتخاب بکنین و قیمتی که شما میخواین هر وقت رسید برای شما فیل میکنه قبول میکنه. اگر مارکت شما بزنین به قیمتی که مارکت می فیلی هست برای شما میخره. پس قیمت مارکتی که ما خریده بودیم 99098 بود که ما رفتیم بیت کوین خریدیم و اینجا مارکت پرایس فیلی 98000 چند صد شد که ما فعلا در نقص هستیم به خاطر که از قیمتی که ما لانگ گرفته بودیم قیمت پایینتر آمد و ما هم داخل نقص رفتیم و اینجا هم لیکویدیشن پرایس که خیلی زیاد مهمه یعنی $88384.30 اگر قیمت به 88000 برسه ما تو لیکوید میشیم و پول خودم
مکمل از دست میدیم، چون پولی را که ما گذاشته بودیم ضرر ما در حد میشه که پول ما مکمل از دست میدیم. و اینجا هم نوشته است که 6 USDT در نقص هستیم که تقریبا 7% در نقص داخل شدیم و هر وقت قیمت اگر بالا بره ما فایده میکنیم، در غیر صورت ما فعلا در نقص هستیم. و اینجا هم اگر کلیک بکنیم برای شما نشان میده که ببینید اینجا شما در نقص هستین، 3% در نقص هستین، BTC Perpetual در نقص هستین. اینجا براتون قیمت نشان میده، چند قیمت هایی که وارد شده بودین، PNL فایده و نقصتون چند دلار فایده کردین، لورج که مثلا کدام لورج شما گرفتین میتونید انتخاب کنید، دانلود بکنید، تلفن دان، استوری اینستاگرام بگذارید یا هر کار دیگه که میخواین انجامش داده میتونید. پس ما فعلا در ضرر هستیم، صرف $3 در ضرر هستیم و 3.35% هم ما در ضرر هستیم. بازم این دفیسی دیگه بگم. اینجا اگر به include all position، شما هر پوزیشنی که دارین تمام پوزیشن های شما یک بارگی بسته میشه، چون شما بالای 10 پوزیشن باز کرده باشین، بالای 20 تمام پوزیشن های شما اینجا کلوز میشه. اینجا لیمیت هست که شما مثلا لیمیت میخواین که سودا بکنین یا مثلا لیمیت یا قیمت ها رو دستکاری میکنین، لیمیتش میکنین، یا اینکه مارکت میخواین کلش پوزیشن ها رو کلوز بکنین، یا بخش دیگه مثلا مارکت اگه من کلیک بکنم اینجا مکمل پوزیشن برای من در قیمت مارکت بسته کردم. پس دوباره پوزیشن باز میکنم با همو 1000 اینجا، باز دوباره قیمت پایین رفت. حالا من تحلیل نکردم هیچ چیز نه، فقط ما پوزیشن با کردم برای شما یاد میتم. و اینجا ریورس اگر شما بذارین پوزیشن لانگ شما اتوماتیک به شورت تبدیل میشه اگه کار انجام بدین، در غیر صورت همیشه وقت لانگ میمونه. مثلا ریورس بکنم دیگه من BTC مثلا از شورت از لانگ که تو گرفتی تبدیل میشه به سل تبدیل میشه، یعنی ریورس میکنه، مثل گیر موتور که دارین ریورسش میکنه. و اینجا TP و SL یک چیزی که بسیار زیاد مهم است. TP و SL چی است؟ من برای شما گفتم مثلا شما قیمت 30000 بیت کوین لانگ میگیرین، درسته 30000 لانگ میگیرین و قیمت میخواین که بالا بره، تا زمانی که قیمت بالا میره شما در سود هستین، ولی شما میگین اگر قیمت بیت کوین به 25000 رسید ما دیگه از پوزیشن میبرایم، چون اینجا خط قرمز است و خط سرخ است، چون از این به بعد دیگه من زیادتر نقص میکنم و ما میبریم. و همچنین زمانی که شما شورت میگیرین قیمت 50000 بیت کوین شما شورت گرفتین، قیمت مثلا میاش پایین شما در فایده هستین، از زمانی که قیمت پس دوباره بالا بره شما در نقص میرین. شما چی میگین؟ ما تا $55000 با بیت کوین هستم، اگر بیت کوین $55000 بالا رفت ما از بازار میبریم با ضرر منطقی که اینجا منطقی است. با می TP و SL است. مثلا اوه خدا رو شکر که ما در فایده رفتیم $1 اینجا، پس در نقص رفت نظر شد. TP و SL اینجا نوشته است take profit، ما نوشته است entry price market price، قیمتی که وارد شدیم 98981 بوده و 98194 مارکت فعلی است. مثلا take profit قیمت میگم در USDT میگم 100000 شد، ما میخوایم برایم ببین 100000 شوه ما $10 فایده میگم، چون ما وارد شده 98980. اگر بیت کوین به طرف 100000 شوه ما $10 نظر به پوزیشنی که واکنیم، چون ضریب 10 گرفتیم و $100 گذاشتیم و 10% فایده میکنم، منطقی است. البته براتون بگم TP وقت لانگ میگیرین همیشه وقت با TP شما قیمت بالاتر از قیمت باشه که شما پوزیشن باز کردین، یعنی شما لانگ گرفتین و فایده باید بکنین و استاپ لاس اون پوینتر از قیمت باشه. مثلا میگین استاپ لاس ما کجا بونم؟ ما 98981 وارد شدیم، ما میخوایم که قیمت اگر 97500 شوه ما از پوزیشن میخوایم برایم، یا مثلا ما قیمت 98000 فیکس شوه ما از پوزیشن میبریم، یعنی $8 اینجا نقص میکنم و اینجا هم $10 فایده میکنم. اگر قیمت بره 100000 $10 فایده میکنم و قیمت 98000 و استاپ لاس من تاچ کرد ما پوزیشن های خود بسته میکنم. مثلا میگن 97500 میگذارین قبول کنه، ما $14 نقص میکنم. مثلا قیمت بیت کوین اصلی 110000 شوه، ما اگر 110000 شوه یا 110000 شما $100 فایده میکنه، قیمت 97500 شما $14 نقص میکنه. ما کانفرم میکنم میشه و فعلا که در نقص هستم اینجا گذاشتیم استاپ لاس TP را صفحه کامپیوتر خاموش میکنم، میرم با کار خود میرسم، چون ما تحلیل کردیم و استاپ فورگت میکنم، قیمت اینجا گذاشتم میرم با کار خود میکنم. و این است بازار فیوچرز بایننس و صدق میکنه و تمام بازار و تمام صرافی دیگه یک شکل است. و برای شما باز پیشنهاد میکنم ایزولیت کراس یک بحث بخیر جداگانه است، ولی ایزولیت برای شما همیشه وقت پیشنهاد میکنم. شما مثلا $100 میگذارین، اگر شما نهایت در ضرر برین لیکوید میشین و $100 نقص میکنین. کراس برین شما $100 اگر داشته باشین $100 شما نقص میره، شما هی از پولای شما دیگه هم کش کرده میره تا زمانی که 1000% نقص برین، 500% نقص برین، 2000% نقص، تا اینکه کل پول صرافی شما خلاص شود. پس من برای شما این پیشنهاد نمیکنم، خوبم نیست. همیشه وقت باید استاپ لاس برین و ایزولیت همیشه وقت انتخاب کنین بهتر است. با این قسمت اگر شما بین قسمت است که شما پولای خود
میبینین و اینجا میتونید ترانسفر بکنید پولتون و اینجا همچنان ماشین حساب است که اگر شما قیمت مثلا انتری پرایس شما 98000 باشه، مثلا اگزیت پرایس شما 99000 باشه و کوانتیتی چقدر خریده باشه، مثلا من $1,00,000 خریده 1000 دلار خریده باشم، لیوریج من 20 باشه چقدر فایده میکنم؟ پینل من $10 میشه و ریشوی من 20% میشه، تقریبا من قدر فایده میشه، مارجین من قدر میشه، یعنی من چقدر فایده زیاد انجام نمیتم. انتری پرایس هم مثلا اگر $90,000 باشه و اگزیت پرایس من مثلا $100,000 باشه و ما چقدر پوزیشن باز کردیم، چون پوزیشن اگر من قدر باز بکنم 20% از او پیسه $100 حساب میکنه. مثلا من میگم من $1,00,000 پوزیشن باز میکنم، ما تقریبا $11,000 فایده میکنم. این 1,00,000 که نوشته شده 10,000 مال شماست، کلش شما نیست و این 222% فایده است و مارجین شما 4,999 میباشه، ببخشید 10,000 نه 4,999 مربوط شما میشه. اگر شما ضریب 50 بگیرین و همین کار انجام بدین، ضریب 50 باشه، شما 1,999 پول اصلیتون میباشه. اگر فایده بکنین میشه $11,000 فایده. و اگر شورت بگیرین لیوریج 10 مثلا بگیریم برای شما آموخته شین و 10 مثلا بیت کوین 98,000 این بسیار یک ماشین حساب خوب است، برای شما کمک میکنه که بفهمین و که چقدر پوزیشن فایده میکنه و چقدر نقص پیش از اینکه پوزیشن باز بکنین. 98,000 با پرایسی که میخوایم برای 90,000 خود بود و $1,00,000 ما پوزیشن باز میکنیم با لیوریج 10 که مثلا با لیوریج 10 بگیریم $10,000 باید داشته باشم. من اینجا $9,996 ورودی هست و پینل فایده ما $8,160 میباشه و 81% فایده میگیریم. این شورتش از با این لانگ شد که برای شما بسیار داد کمک میکنه که بفهمین چقدر فایده و چقدر نقص میکنین. اینجا در این بخش بود و این بخش لیمیت یا این بخش هم که شما نیاز ندارین، بخش دیگه هیچ نیاز ندارین و اینجا مارکت است، قیمت است. اینجا مثلا من در بخش BTC مثلا میخواین XRP رو براش پوزیشن باز بکنین، XRP USDT رو نشته میکنین یا USDC اوپن میکنین، میتونین اینجا بالای پوزیشن بالای XRP مثلا من به مقدار شورت بگیرم، مثلا $1,000 هم میخوایم شورت بگیرم بالای XRP شورت گرفتم. ببینید وقتی من شورت گرفتم قیمت پایین آورد چون ما یک حجم باز کردیم و اینجا پوزیشن ما BTC XRP دوج کوین USDT میاد. مثلا من میخوایم سولونا رو بخرم، SOL نشته میکنم، مخففش نشته میکنم و اینجا میاد چقدر میخوایم بخرم. مثلا میخوایم که $500 سولونا بخرم، بای میکنم. اینجا من خریدم سولونا و اینجا سه پوزیشن دارم، XRP سولونا BTC دارم. نظر به حجمایشون اینجا برای من نوشته میشه، مثلا نظر به فایده و نقصش چیکارا انجام میشه. اینجا مثلا ما شورت گرفتیم، اینجا دو دان لانگ گرفتیم، دو دان تا ولی هیچ نه فایده و نه ضررش معلوم است و دیگه ما فعلا در ضرر هستم. پوزیشن های ما باز کردیم، مثلا میخوایم پوزیشن دیگه هم زیادتر باز بکنیم، مثلا بالای سولونا مکمل پول خود بزنیم و لانگ بگیریم. اینجا ببین اینجا حجم خورد، قیمت نتونست بالا بره، کندل بالا نرفت ولی حجم خورد، اینجا حجم از نبود. مثلا اینجا ما سولونا خریدیم و اینجا زیاد شور نمیخوره به خاطر ماکینگ تریدینگ است، ولی داخل صرافی اگه شما در لایف کار بکنید قیمتتون هر ثانیه بالا و پایین میاد چون خرید و فروش انجام میشه. اما پس من تمام پوزیشن یک دفعه بسته کلوز آل پوزیشن میزنم، کانفرم میکنم که تمامش و تمام پولا ببینید. وقتی من سودا کردم تمام پوزیشن به منفی تبدیل شد. چرا؟ به خاطر که اول صرافی برای ما کوین خود داد چون من لانگ گرفتم، بعدش دوباره که من لانگ بسته نکردم صرافی پس و کوین خود سودا نکردم، کمیسیون خود میگیره از بازار. مثل از این میمونه، مثل از که صرافی برای شما گفتم قرض میتم و میگه و زمانی که پوزیشن تو واسه یا لیکوید شد یا فایده گرفت یا فایده کم گرفت یا فایده زیاد گرفت یا نقص کم نقص زیاد کردی، ما اما کوینی که بر دادم من پس میخوایم از تو بگیرم و ما فرق نمیکنه فایده میکنی نقص میکنی. مثلا اگر شما شورت بگیرین اما کوین پس دوباره او اتوماتیک پوزیشن به لانگ تبدیل میکنه. مثلا ببین اینجا شما میخواین کوین برین بخرین و حجم میخواین مکمل پوزیشن رو میگیرین 100% میخرین و اینجا مثلا من لیوریج 50 مثلا یا لیوریج 30 را میگذارین، کانفرم میکنین، یعنی 30% اوکی میزنین. ببین اینجا حجم میخوره فعلا نمیفهم از ماکینگ است، کارش درست انجام نمیده و لیکن اینجا پوزیشن و من پوزیشن نگرفته. باز دوباره وای میذارم ببینیم که به من اجازه نمیده که بی کارو بکنی، بازم اجازه نمیده. مثلا من باز لانگ میگیرم اجازه نمیده. خب من بالای بیت کوین مثلا نه XRP پوزیشن باز میکنم، مکمل پول خودم میام داخلش میزنم و لانگ میگیرم. اوردر کامپلیت شد، من اوردر اینجا دارم که حجمم $35,000 آمریکایی شده. پس دوباره میخوایم که پوزیشن خود کلوز بکنم، کلوز آل پوزیشن میکنم و قیمت تو یک اندازه میتونه که شور بده. اگر این قسم ویدیو خوشتون میاد و میخواین بخش سوم در مورد بایننس برای شما ویدیو بسازم که چه قسم میتونه صرافی درست‌تر استفاده کنین، چه قسم خوبتر میتونه استفاده بکنین، پس حتما در کامنت ها برای ما بنویسین و ویدیو را لایک کنین. هر قدر لایک بیشتر شد
وقت در کامنت بنویسین که ما بخش دوم و سوم میخوایم، ما برای شما میسازیم. که بخش اول ساختیم، این بخش دومش بود و بخش سوم اگر خواسته باشه ما دیگه هم برای شما میسازیم تا اینکه شما بهتر و بهترتر درک بکنین تمام موارد. الله حافظ، نگهدار همه شما. حتما سابسکرایب یادتان نره به خاطر ویدیوهای بعدی.